زندگی که مورد پرسش قرار نگیرد شایسته زیستن نیست. این جمله از فیلسوف بزرگ سقراط هست. اگه میخواین اطلاعات بیشتری از زندگی او داشته باشین با من همراه باشین. سلام، به کافه بیو خوش اومدین. سقراط در سال 469 یا 470 پیش از میلاد در آتن به دنیا آمد. پدرش مجسمه سازی سرشناس و محترم بود. این اعتبار برای سقراط مجالی را فراهم آورد تا از بهترین آموزش‌های اون زمان آتن از حساب و هندسه و نجوم تا شعر کلاسیک یونان رو یاد بگیره. همه مورخان گفتن که سقراط مردی بسیار زشت رو بوده. سر او تاس، صورتش پهن و گرد و چشماش فرو رفته و بی حرکت. دماغی بزرگ که بر روی اون لکه‌ای واضح دیده می شده. او رو یکی از فیلسوف بزرگ یونان در کنار افلاطون و ارسطو می دونن. سقراط در جوانی به عنوان سرباز پیاده نظام ارتش خدمت می کرده. آلکیبیادس سیاستمدار آتنی که یکی از شاگردان اونم هست درباره این دوره از زندگی سقراط میگه تاب و توانش بسیار بود. گاهی آذوقه نمی رسید و ما بی غذا می ماندیم. در چنین مواقعی که به هنگام جنگ غالباً پیش می آید سقراط نه تنها از من بلکه از همه برتر بود. قدرتش در تحمل سرما نیز شگفت‌انگیز بود. در یخبندان سخت سقراط با پاهای برهنه و پوشاک عادی خود بهتر از سربازان دیگر روی یخ قدم برمی داشت و سربازان از روی خشم و کینه به او می نگریستند، زیرا چنان می نمود که سقراط آنان را تحقیر می کند. سقراط متوجه مفهوم انسانیت شد. شاید تجربیات دوران جنگ او را به رسیدن به این مفهوم یاری کرده باشه. تا اون زمان بیشتر تلاش‌های فیلسوفان و اندیشمندان درباره جهان و چیستی اون بود و اینکه از چه موادی تشکیل شده یا ماده اصلی اون چیه. اما او اعلام کرد که باید جهانشناسی را کنار گذاشت و به انسان بازگشت. شعار او خودت را بشناس بود. سقراط در بازار آتن جوانان را دور خود جمع می‌کرد و از اونا می‌خواست تا سخنان خود را بیان کنند. همشهریان آتنیش را تشویق می‌کرد تا خدایانشان، ارزش‌هایشان و خودشان را مورد پرسش و ارزیابی قرار بدن. تا می‌دید که مردم به راحتی از عدالت می‌گویند، به آرامی می‌پرسید آن چیست؟ این شرافت، فضیلت و اخلاق و وطن‌دوستی که از آن سخن می‌گویید چیست؟ احترام و علاقه بی‌حدی که سقراط در نزد شاگردانش داشت نه تنها به خاطر سابقه افتخارآمیز او در میدان جنگ یا بی‌اعتنایی به مظاهر دنیا بود، بلکه بیش از همه به سبب فروتنی سقراط در عقل و حکمت بود. او مدعی حکمت نبود، بلکه تنها میگفت که با شور و شوق به دنبال آن میرود. مبدأ فلسفه او همانا اعتراف به جهل خویشتن بود، آنچنان که میگفت دانم که ندانم. انقلاب سقراط وارد کردن اخلاق در فلسفه، تاکید ورزیدن بر فن جدل و استدلال نظری هست. این کار به معنای درون نگری، روی تافتن از جهان خارج و نظر کردن به انسان و خویشتن انسان هست. سقراط باور داشت که فلسفه باید به مسائل اخلاقی و روش‌های زندگی صحیح توجه کنه. او تاکید داشت که فلسفه بیشتر از اون که به دنبال دانشی خاص باشه، باید به شناخت خوب و صحیح از زندگی و هدف زندگی بپردازه. بسیاری از مفاهیم اخلاقی مانند خودشناسی و فضایل اخلاقی را بررسی کرد. از جمله گفته‌های معروف او اینه که یک زندگی که مورد پرسش قرار نگیره شایسته زیستن نیست. روش سقراط که خودش اون رو بازجویی مینامه، همکنون به نام روش سقراطی معروفه و بر اساس سوال و جواب متوالی و هدفمند بنا شده. بدین صورت که سقراط در آغاز خودش رو با اون چه شخص مقابلش میگفته همراه نشون میداده، اما سرانجام بحث را به جایی میبرده که شخص مقابل به نادانی خودش پی میبرده، یعنی به این نتیجه میرسیده که مثلا حقیقتا هیچ چیزی درباره شجاعت نمیدونه و به این صورت سقراط به اون میفهمونده که اعتراف به نادانی بزرگترین دانشه. سقراط به دموکراسی آتن اون موقع هم نقد داشته. او اساساً بر عدم توانایی اکثریت مردم در درک مسائل پیچیده و نیاز به حکومتی مبتنی بر خرد و فلسفه اعتقاد داشته. او اعتماد به دموکراسی عوام رو تکیه بر تصمیمات احساساتی و بی‌پایه می‌دونسته. سقراط به دنبال ایجاد یک جامعه‌ای بود که در اون قدرت سیاسی نه از طریق اکثریت عوام بلکه از طریق حکمت و دانش واقعی هدایت بشه.
به نظر شما آیا الان تو جامعه کنونی ما هم این نقد وارده؟ اگه دوست داشتید نظرات خودتون رو در این مورد برای من و سایر دوستان به اشتراک بذارید. سقراط به دلیل انتقاداتی که از حکومت و سنت‌های آتنی می‌کرد به دادگاه کشیده میشه. در سال 399 پیش از میلاد سقراط به دلیل اتهامات فساد جوانان و بی‌احترامی به خداهای آتن محاکمه میشه. بر اساس رساله آپولوژی که توسط افلاطون نوشته شده و خودش در دادگاه حضور داشته، سقراط در دفاعیات خودش تاکید میکنه که هدفش هیچگاه فساد جوانان نبوده، بلکه همیشه در پی جلب مردم به تفکر و تعمق بوده. سقراط شرح میده که هیچ ادعایی بر دانش و حکمت نداره و تنها دانش او علم به جهل خویشتن و ناچیزی علم بشر در برابر علم خدا هست. در این حال پس از پایان خطابه قضات سقراط رو مخیر به سرکشیدن جام زهر شوکران یا اعترافش به گمراه کردن مردم و نادرستی حرفاش میکنن و سقراط جام زهر رو سر میکشه. سپس در آرامش تمام به یکی از شاگردانش به نام کریتون میگه: کریتون، ما به آسکلپیوس یک ماکیان بدهکاریم، قربانی رو فراموش نکن. این رو میگه و چشمهاش رو فرو میبنده. آسکلپیوس ایزدگونه پزشکی و درمان در اساطیر یونان باستان بوده. وقتی کسی از یک درد شفا میافته، حیوانی را برای وی نذر میکردند. آیا سقراط میخواسته بگه که با نوشیدن آن جام زهر روح شفا یافته؟ سقراط مرگ را به اعتراف دروغ درباره نادرستی سخنانش ترجیح میده. برخی معتقدند که اگر در آن روز حرفهاش را نادرست میخوند، زحماتش و خردی که اون رو تو 70 سال به دست آورده بود از بین میرفت. در قسمتی از دفاعیه سقراط اومده: شاید یکی از میان شما بگوید سقراط، مگر نمیتوانی در شهری بیگانه گوشه‌ای بگزینی و خاموش بنشینی؟ اینجاست آن نکته‌ای که فهماندنش به شما دشوارتر از هر کار است. چه اگر بگویم خاموش ماندن من خلاف اراده و فرمان خداست، باور نخواهید کرد و گمان خواهید برد که آنچه میگویم غیر از آن است که در دل دارم. و اگر بگویم بزرگترین موهبت برای آدمی این است که هر روز درباره قابلیت‌های انسانی بگوید و بشنود و درباره خود و دیگران پژوهش کند، این را کمتر از سخن پیشین خواهید پذیرفت. ممنونم از همراهی شما عزیزان. اگه مایل به ادامه تولید محتوا در این سبک هستین، کانال من رو لایک، کامنت و سابسکرایب